یک روز میلاد میشه، فریاد الا لاسپیکرها چالان است، مسجد ها چراغان میشه، الا گلا را ویزان کنه، دیگا بار میشه، میله برپا میشه. پیسر از کجا جمع کرده؟ پیسر از کجا؟ تو خیرات در کدام زمان رسول الله دیدی که پیسر خودشان جمع کنه، خودشان پخته کنه، خودشان بخوره و نامشان خیرات بمانه؟ شما بگو این میله است یا خیرات؟ این میله است. شما وقتی که سالنگ میره 10 نفر پیسر انداز میکنه، کباب و بگه تربوز و خربوزه را خود میبره در سالنگ، اونجا بازی میکنه، کلیتا یک جای میخوره. این خیرات میگی؟ این در مسجد ها چطور خیرات است؟ ملا صاحب، آجی صاحب، ملک صاحب گرد گشته رایسته. یک نفر او بیچاره در اولاد خود در یک ماه 1 پاو گوشت آورده، بیچاره سیاسرش اولادش شده 1 پاو گوشت پیدا نکرده. آلی مولا استاد است دمی رویش، مجبور میشه رویش میسوزه، پول میده. همین پول به تیب قلب داده یا نه که خلاف تیب قلب داده؟ به تیب قلب نداده، به اخلاص دل نداده، زیر فشار آمده. رسول الله میگه لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منه. حلال نیست مال یک مرد مسلمان مگر به طیب نفسش. ملا صاحب از کجا میره فتوا میگیری؟ پیسه را جمع کرده چی میکنه؟ دیگا بار میشه. خیرت است میلاد النبی. میلاد النبی چی معنا؟ میلاد النبی چی معنا؟ نه نامش عالی بر اسرائیل جور شده، نامشه بگه دیگر رقم میمانه، کنفرانس سیرت است. این کنفرانس سیرت دیگر روزا نداشت، این دیگر روزای سال بیان شده نمیتونه. تنها در 12 ربیع الاول و در ماه ربیع الاول بیان میشه. تو فریب میدی الله را، الله از نیت و ارادت خبر نداره. باز خو محبت ایه وقتی که پیسه را طلب میکنه چی میگه؟ تو پیغمبر را دوست نداری؟ نه چرا دوست ندارم، پیغمبرم است. پرتو در میلادش 1 نفر نخیست که اوی میلاد رسول الله گفته که بکنه نه. صحابه از ما که خیلی پیغمبر را دوست داشت کرده میکاره نه. بعد از او تابعین دمو مذهبی که تو عقیده داری بدبخت مقلد امام ابو حنیفه رحمه الله خدا میگیری، تو را بالله قسم زنت سر طلاق که از امام ابو حنیفه رحمه الله کدام قول داری؟ ثبوت. لیکن شکم پرست هستی. تو امام ابو حنیفه رحمه الله پرست هم نشدی، تو شکم پرست هستی. پخته کو با زمیش سفید امی ملک امی مولا دمو سر در میراب نشسته است، از کلکین به دیگوالای تور میکنه. ریشه ها ایجا نشسته است. بیار چمکای کلان آورده میشه در پیش روی از یا. ایره دین میگه، ایره محبت چی مینامن؟ بگه رسول الله مینامن. تو را بالله قسم سلامت به مثل رسول الله است. شب بخیر و صبح بخیر گفته رایستی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته نیست. تلفنی تا روشن میکنی ای بدبخت الو میگی، لغت زبان مادری تم نمیگی، زبان کافر انگلیس استعمال کرده رایستی الو. بله خب بگو. اگر نمیتونی که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، کدام رقم مسلمان، کدام محبت با رسول الله داری؟ نان خوردنت، آب نوشیدنت، اخلاقت، نمازت، کدام چیز؟ محبت پیغمبر چی را میگه؟ محبت پیغمبر به دیگ پخته کردن است. دمی محله پدر شهید شده، تفلکا باقی مانده. پدر شهید نشده، توسط ظالمات در زندان در گونتانامو است. اینجا فامیل مکمل مادرها گدایی میکنه. فامیلی که 30 نفر است، 1 سرپرست نداره، یک سرپرست، کسی قرضم برش نمیده. اون مولای نامولا، اون آجی ناجی، اون ملکی ناملک. تو را بالله قسم یک روز غمی همین خاندان خوردی که از اهل مسجدت است، مقتدی مسجدت است، خسته باشی گفته باشی که همینجا یک خانه به سرپرست باقی مانده سیاسراست، اوی سیاسرا رویشان میسوزه، از کسی سوالم نمیتونه، حرفه‌ای نیست. ما خاندانایی را خبر دارم که فقط گندنه را میگیرن، جوش میده در دیگ، خلاص خیر و خلاص. تو خود مسلمان میگیری محبت رسول الله را داری، دعوی محبت رسول الله را میکنی.
امروز ملت تباه شده، در بدر شده، ملت در گمراهی و در شرک روان است.